این تقابل بین سجاده و می و برتری دادن به می نسبت به سجاده، اونم به فرموده پیر مغان، یک جهانبینی است در غزل حافظ. بارها و بارها این رو به شکل‌های مختلف گفته. حافظ مرید جام می است، یعنی به جایی که مرید فلان شیخ یا پیر باشه، مرید جام میه. در واقع جام می رو فضیلت داده، برتری داده به همه شیخ‌ها و محتسبان و مفتیان روزگار خودش. این اتفاق زیاد تو شعر حافظ میفته که به جای اینکه حرف مذهب رو که نمایندگانش همه ریاکارند گوش کنی، حرف پیر مغان رو گوش کن. دل به مستی بسپار، چون مستی صداقت درش هست و این قومی که مستی رو نفی میکنن و اصرار بر سجاده و نماز و عبادت دارند، اینا هیچ کدوم صادق نیستند، چون ریاکارند، چون متظاهرند.